با درود به شما عزیزان، بخش دوم دستگاه گردش خون رو شروع می‌کنم. امیدوارم که تا پایان ویدیو ما را همراهی بفرمایید. لایک و کامنت ویدیو رو فراموش نکنید. این ویدیو در رابطه با گردش خون عمومی و ششی هست که در ادامه ویدیو با صداهای قلب و نکات مهم آن آشنا خواهید شد. گردش خون عمومی، حرکت خون روشن از بطن چپ به سوی اندامها و بازگشت خون تیره به دهلیز راست را گردش خون عمومی می‌نامند. خون روشن از بطن چپ توسط سرخرگ آئورتی خارج شده و به سوی اندامها می‌رود. بخشی از این خون به سوی ناحیه سر و دستها رفته و به آنها غذا و اکسیژن رسانی می‌کند. بخش دیگر این خون به سوی اندامهای پایین بدن می‌رود و به آنها غذا و اکسیژن رسانی می‌کند. در پایان خون روشن بافت‌ها به خون تیره تبدیل شده و توسط بزرگسیاه‌رگ‌های زیرین و زبرین به دهلیز راست برمیگردد. اما در بافت‌ها چه اتفاقی می‌افتد که خون روشن به خون تیره تبدیل می‌شود؟ وقتی که خون روشن توسط سرخرگ‌های کوچک به بافت‌ها می‌رسد، وارد مویرگ‌های بافت‌ها شده و پس از مبادله مواد از سمت دیگر مویرگ وارد سیاه‌رگ‌ها می‌شود تا به سوی قلب حرکت کند. همانطور که می‌دانید دیواره مویرگ‌ها از بافت پوششی سنگ‌فرشی یکلایه درست شده و بین سلول‌ها منافذ زیادی برای عبور مرور مواد وجود دارد. خون با فشار از سرخرگ وارد مویرگ‌ها می‌شود. همین فشار باعث تراوش بخشی از خوناب به همراه مواد غذایی و اکسیژن به مایع میان بافتی می‌شود. به این ترتیب غذا و اکسیژن در اختیار سلول‌ها قرار می‌گیرند. سلول‌ها این مواد را استفاده می‌کنند و کربن دی اکسید و مواد زائد تولید می‌کنند. چون در ابتدای مویرگ بخشی از خوناب از داخل مویرگ خارج شده، بنابراین در انتهای مویرگ فشار تراوشی کم می شود. در عوض فشار اسموزی بالا می رود. در نتیجه بخشی از مایع میان بافتی به همراه مواد زائد و کربن دی اکسید به داخل مویرگ برمیگردد. به این ترتیب خون روشن ابتدای مویرگ در انتها به خون تیره تبدیل شده و وارد سیاه‌رگ می شود. برگردیم به گردش خون در بدن، یعنی گردش خون دیگر که به آن گردش ششی میگویند. در گردش ششی خون تیره از بطن راست توسط سرخرگ‌های ششی به سوی ششها حرکت می‌کند و پس از تبادلات گازی به خون روشن تبدیل شده و خون روشن توسط سیاه‌رگ‌های ششی به دهلیز چپ برمیگردد. در ششها چه اتفاقی برای خون می‌افتد؟ خون تیره توسط سرخرگ‌های ششی وارد مویرگ‌های اطراف کیسه‌های هوایی می‌شود. کربن دی اکسید از خون خارج شده و اکسیژن از کیسه‌های هوایی وارد مویرگ‌های خونی می‌شود و به این ترتیب خون تیره به خون روشن تبدیل شده و به دهلیز چپ برمیگردد. همانطور که می‌دانید دلیل اصلی جریان خون در بدن قلب هست. اما انقباض ماهیچه‌ها که صدا ندارد. صداهای قلب ناشی از چیست؟ صداهای قلب ناشی از بسته شدن دریچه‌های قلب است. هنگام بسته شدن دریچه‌ها، لثه‌های دریچه‌ها با هم برخورد می‌کنند و صدا تولید می‌شود. از بسته شدن دریچه‌های دولختی و سه‌لختی صدای اول و از بسته شدن دریچه‌های سینی ششی و آئورتی صدای دوم قلب تولید می‌شود. پس در جریان ضربان قلب دو صدا شنیده می‌شود. صدای اول لوپ و صدای دوم دوپ. اما این صداها در کجای چرخه ضربان قلب شنیده می‌شود؟ وقتی سیستول بطن‌ها رخ می‌دهد، دریچه‌های دولختی و سه‌لختی بسته می‌شوند. صدای اول یا لوپ تولید می‌شود. و وقتی دیاستول بطن‌ها شروع می‌شود، دریچه‌های سینی بسته می‌شوند که از برگشت خون به داخل بطن‌ها جلوگیری کنند. صدای دوم در نتیجه بسته شدن همین دریچه‌ها تولید می‌شود.
در الکتروکاردیوگرام یا نوار قلب به زمان یا مکان بسته شدن این دریچه ها توجه کنید. در حد فاصل ROS صدای اول و تقریبا در آخرای موج تی صدای دوم تولید می شود. در ویدیو بعدی در مورد الکتروکاردیوگرام صحبت کردیم که تقریبا تمام مشکلات شما را برطرف خواهد کرد. لطفاً لایک و کامنت ما را فراموش نفرمایید. ایام بکام.